سلام. سلام به شما عزیزان در هر کجای ایران و جهان که در این ساعت به تماشای تفسیر خبر از شبکه تلویزیونی ایران فردا نشسته. جمشید چالنگی هستم، در ساعت پیش رو همراه میهمانان این شماره تفسیر خبر بررسی خواهیم کرد مهمترین خبرها و رویدادهای ایران را و نیز خبرهای مهم در عرصه منطقه‌ای و بین المللی در ارتباط با ایران و مردم ایران. در عرصه داخلی کارگران بسیاری از واحدهای صنعتی تعطیل شده یا نیمه تعطیل همچنان حقوقهای خیش را دریافت نکردند. کارفرمایان پیش از هر گونه تسویه حسابی با کارگران و پرداخت حقوق عقب مانده آنان کرکره کارخانه را پایین کشید. آیا دولت آقای حسن روحانی برنامه روشن عملی برای رفع مشکلات کارگری در ایران دارد؟ آیا کارگران ایران از بیمه های لازم کارگری برخوردار هستند؟ چرا واحدهای صنعتی ایران از پرداخت حقوق کارگران خود عاجزند؟ آن سوتر در عرصه امنیتی وزیر اطلاعات جدید یا وزیر جدید اطلاعات نظام ولایت فقیه خواسته از آنان که به گفته او در فتنه یا جنبش سبز یا جنبش اعتراضی علیه تقلبات انتخاباتی به گفته او مرتکب خطایی نشدند به کشورشان بازگردند. وی در این زمینه که آیا اقدامی در دولت جدید برای مجازات، شناسایی، بازداشت و محاکمه و مجازات کسانی که به روی مردم در آن سالها آتش گشودند و به قتل رساندند گروهی از جوانان ایران، آیا برنامه‌ای دارد یا نه سخنی نگفته است. در عرصه منطقه‌ای کشتارهای حکومت بشار اسد، کشتار مردم سوریه همچنان ادامه دارد. استفاده از سلاح شیمیایی توسط حکومت بشار اسد که منجر به قتل صدها شهروند سوری شده است مورد بحث و گفتگو در عرصه های بین المللی است، اما همچنان پایتخت های بزرگ و مؤثر جهان از اتخاذ تصمیماتی قاطع و عملی برای پایان دادن به کشتار مردم سوریه خبری نیست. با من و شما هستند. در سوئد آقای فریده صابری فعال سیاسی لیبرال و در برلین آلمان آقای حشمت الله رئیسی فعال سیاسی به ویژه در عرصه جنبش کارگری ایران. با شما عزیزان خواهیم بود تا لحظاتی دیگر. تصاویری از دختران کودکان ایرانی بود در خیابان‌ها، کودکانی که به جای نشستن پشت نیمکت‌های مدرسه به تأمین معاش خود و خانواده‌هایشان مشغول هستند. همزمان تصاویر دختران ایران زمین بود، شبنم مددزاده، مهدی گروه و بقیه، خانم نسرین ستوده در پشت میله‌های زندان در جمهوری اسلامی نظام ولایت فقیه در ایران. در برنامه های دوشنبه تفسیر خبر بیشتر همونطور که میدونید به بیشتر به مسئله حقوق بشر یا نقض حقوق بشر در ایران میپردازیم. سلام میگیم به اتفاق شما به آقای فریده صابری در سوئد. سلام عرض میکنم جناب چالنگی، خدمت شما، به خدمت مهمان نازنین شما جناب آقای رئیسی. آقای صابری شما به ما بگین وضعیت این دولت رو
اولا از همین اول بسیار روشن کرد آقای حسن روحانی که ما بعض کشور ایجاب میکرد که زنان رو به کابینه راه ندیم، گو که بودن بانوانی در کابینه های پیشین راه حل مشکلات ایران نبود و اینکه چند بانو در کابینه باشن اینکه نه مسئله رو حل میکنه نه چیزی رو میتونه دولت. این اصلا چی هست؟ این یعنی گربه رو دم حجله کشتن و گفتن اینکه در بر همون پاشنی میچرخه؟ ببین جناب چالنگی، ما مشکل اساسی که در ایران هست مشکل عدیده است، مشکل ریشه است، یعنی مشکل بین قوه قضاییه، قوه مقننه به قوه مجریه است. آقای روحانی قوه مجریه رو در دست دارن و در مقابل خودش قوه قضاییه به قوه مقننه که برادران لاجانی در دستشون هست و در مقابلش قرار دارن. حقوق بشر در ایران حل نخواهد شد، نه آقای روحانی نه هیچ کس دیگر نخواهد حقوق بشر را حل کردن، به خاطر اینکه مسئله ولایت فقیه در ایران هست. به همین دلیله که آقای روحانی هر چقدر هم بیاد چراغ سبز بده و بخواد قولهایی بده که داد قبل از انتخابات که من اینچنین میکنم و اونچنان میکنم، شما دیدین که بعد از اینکه اومد اولین کاری رو که کرد یک زن در کابینش نبود و همه معتقد بودن که آقای روحانی میاد به نصف کابینش رو با زن اتفاق میکنه، ولی دیدین که اینجوری نشد و آقای روحانی مثل رئیس جمهورهای قبلیش قولهایی دادن و اومدن سر کار، همه اینها رو به هم زدن. به اینی که مسئله حقوق بشر در ایران حل شدنی نخواهد بود، ولو اینکه شما بخواهیم سه قوه با هم دیگه همکاری بکنن، یعنی قوه قضاییه، قوه مقننه و قوه مجریه با هم دیگه همکاری بکنن. خب ببینید آقای صابر، سه قوه اومدیم با هم همکاری کردن، در موارد این بوده این همکاری، مثلا در کشتارهای دهه 60 در زندانها نمیشه گفت همکاری نداشتن با هم. آقای راحل همکاری ایناست یا جهت همکاری اینا در چه زمینه ای همکاری بکنه؟ وقتی وزیر دادگستری حکومت یا دولت آقای پور محمدی است که یکی از قاضیان کشتارهای دهه 60 هست، گیرم که مثلا فرض بفرمایید قوه قضاییه و دادگستری اومدن با آقای روحانی همکاری کردن و اون یکی قوه، اون یکی لاریجانی، چیزی حل نمیکنه میکنه؟ نه بله جناب چارنگی، ببینید یه مشکل اساسی گفتم، مشکل اساسی ما مشکل عدیده به ریشه ایست، یعنی مشکل ولایت فقیه. شما به خاطر اینکه این کارو بکنید شما به دادگاه های مستقل احتیاج دارین که این دادگاه بتونه به تمام این جنایت هایی که این رژیم در عرض این 33 سال انجام داده به اونه بخواد بیاره به محاکمات درست انجام میشه و این کار شدنی نیست. خدمت شما اولم عرض کردم نه آقای روحانی بلکه هر رئیس جمهوری در ولایت فقیه بیاد سر کار کاری رو نمیتونه انجام بده. اینه که ما حرف حقوق بشر رو در ایران بزنیم به نظر من فایده ای نداره. اگرم آقایون صحبت حقوق بشر رو میکنن پشتش تفسیرهایی میارن حقوق بشر اسلامی، حقوق بشر چی و چی. اولا که حقوق بشر اصلا در کل با مذهب در تضاد هست، شما نمیتونین از یک طرف صحبت حقوق بشر بکنین از طرف دیگه صحبت مذهب بکنین، هر مذهبی باشه، میخواد مسیحی باشه، میخواد یهودی باشه، میخواد مسلمان باشه، یعنی با هم در تضاد هستن اینا. اول از همه باید آقای روحانی اگر میخواد کاری رو انجام بده و برادرش میخواد ثابت بکنه در این راه، اول از همه آقای روحانی باید زندانیان سیاسی رو آزاد بکنه، بعد از آزادی زندانیان سیاسی به محاکمه و دادگاه های مستقل ایجاد بکنه و بیاد با یک دونه مؤسسه حقیقت یا بیاد و حقیقت هایی که در این چند سال گذشته انجام شد به این برسه. اینا این فکر میکنم تنها رایی که آقای روحانی میتونه بکنه. آیا اساسش برمیاد؟ بنده بعید میدونم. میدونم این برداشت از حرف شما داشته باشن که مذهب، منظور شما حکومت مذهبی است یا خود مذهب به طور کلی؟ حکومت مذهب در چارچوب خودش مزاحم کسی هم نباشه. ببینید حکومت مذهبی است جناب چالنگی، شما یعنی یه دولتی که داشته باشین جدایی دین از سیاست باشه، اون موقع شما میتونین صحبت از حقوق بشر بکنید، ولی شما نمیتونین دولتی سر کار باشه که دولت ولایت فقیه یعنی دولت مذهبی سر کار هستش، به تمام چارچوب قانون اساسی اون بر اساس یک مذهبی ریخته شده، شما بیاین صحبت از
حقوق بشر بکنیم. منظورم این هستش. آقای حشمت رئیسی چهره ایست آشنا، فعال سیاسی به ویژه در عرصه جنبش کارگری در ارتباط با حقوق کارگران ایران، صاحب نوشته ها و سخنرانی های چندی نیز در محافل سیاسی خارج از ایران داشتند، از طریق رسانه های دیگه نیز با شما عزیزان در ارتباط بودند. نخستین بار هست که میهمان من و شما در تفسیر خبر هستن از برلین آلمان. سلام به شما آقای رئیسی عزیز. درود بر شما آقای چالنگی، همکاران عزیزتون و بینندگان فرهیخته در ایران و خارج از ایران، در خدمتتون هستم. آقای رئیسی عزیز، شما آیا به عنوان کسی که فعالیت سیاسی بیش از 3 دهه داشتید به ویژه در عرصه کارگری و بر مسائل کارگری ایران خب اشراف دارید، آیا نشانه هایی در برنامه های دولت آقای حسن روحانی میبینید که دست کم بخشی از مطالبات کارگران ایران رو تأمین کنه؟ جواب بده. من فکر میکنم که جناب آقای روحانی با مشکلات بسیار عدیده روبرو هست و این مشکلات رو هم به اعتقاد من شخصا آقای احمدی‌نژاد به وجود نیاورده، کل نظام به وجود آورده. سیاست‌های 8 ساله آقای احمدی‌نژاد رو هم رهبر کاملا تایید میکرد، هم مجلس و هم ارگان‌های دیگه، سپاه، و حمایت کامل میکردن از این سیاست. این سیاست کشور رو به انحطاط کشون. بنابرای گفته منابع داخلی بیش از 800 میلیارد دلار. آقای رئیسی صدای من رو داری؟ بله بله بفرمایید. همونطور که عرض کردم در دوران احمدی‌نژاد بیش از 800 میلیارد دلار نفت فروخته شد که یک شانس بزرگ تاریخی برای ایران بود که میتونست زیر ساختای بسیار قدرتمندی برای اقتصاد ایران ایجاد کنه، اشتغال کامل ایجاد بکنه و صنعت ایران رو چنان مدرنیزه کنه با این پول که کاملا جنبه تهاجمی و صادراتی پیدا بکنه و به اصطلاح مشکل مالی کشور نداشت. دوم، طی سالهای اخیر نیروی انسانی ماهر هم به اندازه کافی وجود داشت. توجه داشته باشید که حجم دانشجویان ما بسیار بسیار گسترده است. آن چیزی که کشور رو به این روز سیاه انداخت یک سیاست خارجی بقایتنا بخردانه حکومت بود که با اون ادبیات بسیار چال میدانی که آقای احمدی‌نژاد با تایید رهبر در مقابل تمام کشورهای بسیار صنعتی جهانی را بسیار اتخاذ کرد، جمله معروفش که بروید اینقدر قطعنامه صادر کنید تا قطعنامه دانتان بسیار فلان بشود، اینجور ادبیات چال میدانی هزینه سنگینی روی دست ملت ایران گذاشت. یا اون ادبیاتی که در برخورد با مسئله اسرائیل و مسئله یهودی ستیزی و اینها مطرح کرد، هزینه های به شدت سنگینی روی دست مردم ایران گذاشت. از طرف دیگه اینها این تحلیل بسیار غلط رو داشتن که گویا تحریم نفتی ایران اگر صورت بگیره با کمبود نفت ایران بازار جهانی نفت یک حالت اضطرار پیدا میکنه و قیمت ها سرسام‌آور میره بالا و ضربه به خود غرب وارد خواهد شد و اونها تا به تحمل قیمت نفت 250 دلار رو نخواهند داشت. و یا تهدیدهای بسیار کودکانه ای که از ذهنهای عقب مانده فرماندهان سپاه ناشی میشد که ما تنگه هرمز را میبندیم. شعارهای بسیار توخالی که فقط به اعتقاد من مصرف داخلی برای مشتی آدمهای که ذهنیت فهم مسائل بین المللی ندارن میتونست به چیز باشه. اینا آقای رئیسی، اینا آنچه بوده که در دولت احمدی نژاد اتفاق افتاده و دولت‌های پیشین، اما آیا دولت آقای روحانی از نظر شما برنامه روشن برای حل مسائل کارگری داره یا نه؟ به اعتقاد من اینهایی که عرض کردم، یک، بدون حل مسئله سیاست خارجی
امکان برداشتن تحریم ها اونم به تدریج وجود نداره. این رو باید آقای روحانی بدانه که نمیشود تهاجم بکنی و بعد خواهان همدردی شیطان بزرگ با خودت باشی. این ادبیات رو باید تغییر بدی. و بعد مسئله فقط هم اتمی نیست، باید تمام پروبلم های خاورمیانه رو در این رابطه حل کنی. بله، این نکاتی یعنی تا امکان سرمایه گذاری خارجی وجود داشته باشه، امکان بازگشت سرمایه های ایرانی ها وجود داشته باشه، امکان بازگشت نیروهای متخصصی متناسب با همه صنایع به وجود بیاد، بازار امنی برای سرمایه های مختلف داخلی خارجی به وجود بیاد، امنیت شغلی برای مدیران به وجود بیاد، سپاه پاسداران دست از انحصار بر تمام تأسیسات و امکانات صنعتی کشور از بین بره، قاچاق 190 میلیاردی که عمدتا از طرف سپاه پاسداران از طریق بنادر مشکوک صورت میگیره متوقف بشه تا درآمدهای دولت بره بالا، بنگاه هایی که متعلق به رهبر و دستگاه های زینفس مالیات ازشون گرفته بشه، نه اینکه خارج از مالیات و تازه از پول نفت اونا تزریق بکنن، یعنی یه مجموعه کاملا به هم پیوسته یعنی هست که بله برنامه شما میفرمایید نداره، یعنی برنامه من فکر نمی کنم این مجموعه را بتونه با هم به اصطلاح پیش ببره. از همین الان کانون های مقاومت کاملا آشکار شد، وقتی که مملکتی که حسین الله کرم میتونه به اصطلاح سیاست دولت رو وتو کنه در خیابان، همین امروز آقای طائب در مورد اون اظهار نظر وزیر اطلاعات که به اصطلاح افرادی که جرم نکردن میتونن برگردن شدیداً موضع گرفت. بسیار یعنی خوب حالا اجازه بفرمایید ما به شما حتما باز خواهیم گشت، به آلمان، به سوئد میریم. آقای صابری به نکته ایشون اشاره کردن، صحبت‌های وزیر اطلاعات اتفاقا که ایشون گفته کسانی که در فتنه، حالا آیا فتنه یا هر اسم دیگه، جنبش سبز، جنبش اعتراضی به تقلبات انتخاباتی که طیف‌های مختلفی در شرکت داشتن، هم از کسانی که مخالف خواستار دوران بازگشت به دوران طلایی امام بودن به گفته خودشون، امثال به هر حال بودن آقای موسوی یا حتی به معنی آقای کروبی به شکل دیگه و هوادارانشون، یا کسانی که اساسا مخالف جمهوری اسلامی بودن و سرانجام شعارهای مرگ بر ولایت فقیه حتی در همون جریان سر دادن. این رو فتنه میگن در ادبیات جمهوری اسلامی. اما ایشون اومده وزیر اطلاعات جدید گفته که بله کسانی که در اون ماجرا خلافی مرتکب نشدند با تضمین میتونن به کشور بازگردن. اولا اونجا اگه خلافی کسی هم انجام نداده، دید حکومت خلاف چی هست بماند، اگه از همون دید کسی هم خلافی انجام نداده، خب این دیگه زحمت به تضمین هم نیست دیگه، خب لابد میتونه برگرده کشورش. ببین جناب چرنگی، یه مشکل عدیده‌ای که آقای رئیسی هم بهش اشاره کردن، مشکل کشور ما یه مشکل ریشه‌ای داره، اینی که کشور صاحب نداره، یعنی بی صاحب کشور. یعنی شما گروه‌ها به جناح‌هایی داری که بعضی موقع این جناح و بعضی موقع اون جناح قدرت رو در دست میگیره و کشور رو به پیش میبره و به این فاجعه‌ای که 34 سال امروز ما باهاش روبرو هستیم میبرم. شما ببینین همین امروز وقتی من اخبار میخوندم، شما ببینین که وضعیت حقوق بشر در ایران انقدر فاجعه باره از لحاظ سیاسی، اجتماعی، اقتصادی که جوانان ما، بانوان ما، فرزندان این کشور میرن فرسنگ ها دور در استرالیا و پناهنده میشن جایی و جایی زندگی میکنن با انسان های اولیه. یعنی ببینین اونو به جان خودشون میخرن. وقتی تخم مرغ تو کشور شما 8500 تا باشه، کشور به اینجا کشیده میشه. شما میگین آقای طایب اومده یه همچین حرفی رو زده، مسلمه اینا جناهای مختلف هم و با همدیگه اختلاف عدیدهی دارن. نه آقای روحانی، نه هیچ وزیری، هیچ رئیس جمهوری نمیتونه این کشور، بخاطر که کشور صاحب نداره. یک زمانی این جناح میاد سر کار خودش صاحب کشور میدونه، یک زمانی اون جناح میاد خودش صاحب کشور. آقای فرید صابری عزیز، خب مردمان کشور هستن در واقع. بله. همه جا در همون سوئد که شما هستید، انگلیس، جای دیگه،
صاحب اصلی مملکت مردمان اون کشور هستن و دولت ها مستخدمین و صاحبان آن کشور نیست؟ دقیقا شما درست میگین. این تو کشورهای مدرن و تو کشورهای دموکراسی همچین چیزی که شما دارین میگین صدق میکنه. کشور ما وقتی ولایت فقیه توش هست و صحبت از این میکنه که مردم عقلشان چنان کم است که برای اتفاقی باید برای اونها تصمیم میگیره، یعنی کشور صاحب کشور میشه یک سری آدم های محدود که خودشون از لحاظ مغزی به نظر من اشکال دارن، باید بیان یه همچین کاری رو بکنن. شما ببینین امروز اینا تمام کارتایی رو که داشتن آقای روحانی که اومد کارتای خودش رو کرد، مثل آقای طیب نیا، آقای نهاوندی، اینا آدم های مدرن هستن، آدم های تحصیل کرده هستن، اینها میتونن توی دولت مدرن قشنگ کار بکنن. ولی شما فکر میکنید که آیا شما آقای نوبخت، آقای نهاوندی یا همچین آدم هایی رو گذاشتن توی این دولت، اینها میتونن کار بکنن زمانی که آقای طایب میاد یه همچین حرفی رو میزنه در مقابل یه دولتی که تازه سر کار اومده؟ مسلما نه. با یا اینکه چیزی رو که آقای حشمت رئیسی گفتن، آقای اللهکرم یک مرتبه میاد تو خیابون تمام اوضاع سیاسی کشور رو به هم میزنه، نهی از منکر رو نمیدونم از این مزخرفاتی میارن و تمام اوضاع حقوق بشری کشور رو خراب میکنن. اینها مشکل عدیده ماست، یعنی ما مشکل ریشه‌ای داریم. شما باید مشکل ریشه‌ای رو تو این کشور نگاه بکنید. هر کی بیاد تو این کشور نمیتونه. حالا آقای طایب امروز این حرف زدن، فردا اگه اینا گوش نکنن اینا شروع میکنن بزن بگیر و ببند به هم دیگه. اینو میگیرم به عنوان نمیدونم جاسوسی، اونو میگیرم به عنوان نمیدونم اختلاس، اون یکی رو میگیرم به عنوان فلان چیز، یعنی به چی به هم دیگه میزنه. این مشکل ما جناب چلنگ. بله، صحبت نهی از منکر شد، مثل که ظاهرا یک برنامه آزمایشی نهی از منکر هم هست. سابقا نهی از منکر در قالب و جایگاه خودش بود، کسی رو آزار نمیداد، یه کسی به یکی توصیه میکرد که مثلا مشروب نخور ضرر داره، یا مثلا نمیدونم سیگار نکش ضرر داره. ولی اینکه رسیده به جایی که مثلا فرض کن موی دختران نازنین ایرانی مثلا حکومت الهی هرچه هست، من نمیدونم، حکومت ولایت فقیه رو به لرزه میندازه اگر طره بیرون بود یا پیرهن رنگین پسر یا جوان ایرانی، اینها بحثایی که روزی بهش خواهیم رسید، همیشه صحبتشو میکنیم، امیدوارم روزی مفصل تر. اما آقای رئیس عزیز، اگه بخوایم به طور کوتاه به ما بگین وضعیت کارگران کار، کارگران کودکانی که عذر میخوام گفتم کارگران کار، کودکان کار در واقع، بچه های نازنین ایرانی که در خیابون ها مشغول کار هستن، گل میفروشن، بلیتی میفروشن، سیگاری، کبریتی، هر چی که دستشون هست، روزنامه، و شب ها هم در خیابون ها میخوابن. آیا بله. روز به روز در ایران در حال بهبود کسی به فکرشون هست؟ یا اینکه نه، در حال بدتر شدنه؟ چی هست؟ شما چون اخبار کارگری دنبال میکنید میدونم به دقت. بسیار سوال درستی هست که وقتی که ما کل جامعه رو در حال انقراض و اضمحلال میبینیم، وقتی که در سی و بیش از 30 شهر بزرگ ایران آمار نرخ بیکاری دو رقمی شده، وقتی که کارخونه های زیادی کارگران کار میکنن حقوقشون پرداخت نمیشه، بسیار فشار روی خانواده میاد، روی کودکان میاد، و بسیاری از این کارگران ناچار میشن که کودکانشون رو برای کمک خرجی به محیطهای کار در سنین پایین بفرستن و در کارگاه تولیدی کوچک و یا در خیابان در جستجوی به اصطلاح درآمدی. به همین دلیل به اعتقاد من این آسیب عظیم اجتماعی ارتباط مستقیمی داره با کل وضعیت اقتصادی کشور، که هر چقدر تعداد بیکاری، فشار حقوقی به کارگران بیشتر بشه، تعداد کودکان کار هم بیشتر بشه و بسیاری از ناهنجاری‌های اجتماعی در بستر همین وضعیت به وجود میاد که بسیار گسترده است. چرا که همونطور که اطلاع دارید سن تنفروشی تا ایران در ایران متاسفانه به 13 سال رسیده، به خاطر این مجموعه ناهنجاری است. سن اعتیاد به 10 تا 12 سال رسیده و سیگار کشیدن
رایجی در میان کودکان است. دزدی، جیببری و هزار آسیب اجتماعی دیگه کودکان رو در یک مسیر دیگه میکشونه و بسرا بیماری هایی که ناشی از این وضعیت نامطلوب هست، ایدز در میان کودکان کار و کودکان خیابانی بیداد میکنه. اینها متاسفانه چون بهاشی رانده شدگان هستن، امکان به اصطلاح دسترسی به هیچ امکانی هم ندارن، در هیچ جام این مشکلات اینا ضبط نمیشه. فرمان مثال میگم، در خالی بافی ها بخش عظیمی از نیروی بافندگان کودکان هستن. اینا به دلیل دستای ظریف و کوچکی که دارن، هرچقدر دست ظریف‌تر باشه این بافت قالی ظریف‌تر میشه، کوچکتر میشه و مرغوب‌تر میشه و هزار ناهنجاری تو اونجا هست. کودکان به عنوان مثال قالی باف از نیم تنه به پایین چون همش میشینن رشد نمیکنن و بیماری های بسیار زیادی رو وارد به اصطلاح زندگی اینها میشه. در زمینه های مختلف یه همچون وضعیتی جامعه ما باش گرفتار هست. خب من یه تصویری رو در میان تصویرهای بچه ها کودکان ایرانی دیدم، در همون اوائل دختر نازنینی که گوشه خیابون نشسته بود، در چهره این بچه، این دختر نازنین ایران زمین، هیچ امیدی نمیبینه. نگاه کنیم به چشمان بی فروغ این دختر، نگاه کنید به چشمان یخ زده این دختر، نور زندگی درش نیست، هیچی نیست. آیا این بر وجدان کسانی که در ایران حکومت میکنن، کسانی که حق این کودک رو به لامبورگینی یا کاخهایی در تهران و جاهای دیگه دنیا مثل همین لندن، کانادا تبدیل میکنن درآمد و حق این کودک رو، آیا این نگاه رو بر وجدان خودشون حس نمیکنن؟ نمیبینن. گو که اونها هرگز پیاده در خیابونهای تهران قدم نمیزنن یا هیچ شهرستان دیگه. واقعا آقای فرید صابری، جامعه جهانی کجاست؟ نهادهای بین المللی حقوق بشر که نگاهی بیندازن به میزان فاجعه‌ای که در کشور ثروتمندی مثل ایران در حال جریان هست، افزایش روزمره تعداد کودکان کار، چه میکنن؟ در همون صورت چه میکنن؟ چگونه بود پیش از انقلاب اگر چنین اتفاقی در هر جا میافتاد؟ در مورد ایران صداها بسیار بلند بود، اما اکنون چرا خبری به هیچ شکلش نیست در مورد کودکان به خصوص آقای صابری؟ ببینید جناب شاهنگی، من خدمت شما عرض کردم هر کشوری متاسفانه از اونجایی که قانونی بین الملل به حقوق بشر در قانون اساسی هیچ کشوری وجود نداره، فقط تنها جایی که وجود داشت در 2500 سال پیش در قانون اساسی ایران بود، در زمانهای گذشته دور فقط در اونجا بود. متاسفانه همه گردن مینن به این که حقوق بشر آری باید احترام گذاشتیم، ولی هیچکی در قانون اساسی هیچ جای شما نمیبینیم که جز قانون باشه. این یه مشکل اساسی است که من فکر میکنم دنیا باید یک روزی به این مسئله برسه که باید قانون اساسی کشور خودشون رو یک پاراگرافش لااقل این حقوق بشری که همشون با هم دیگه به یک صدا صحبت از حقوق بشر میکنن بیارن تو قانون اساسیشون. مشکل اساسی که کشور ما داره و کودکان دارن، اینها چیز تازه نیست آقای چارنگی. شما ببینین همین یکی دو روز گذشته شما نگاه بکنین، 2200-2300 تا بچه سلاخی شدن تو سوریه با اون بمب‌ها. شما نگاه بکنین تو همین ایران ما، شما همین الان تصویر نشون دادین، شما به این کودکان نگاه بکنین، آماری که اومده بیرون، این بچه هایی که از خونه میان بیرون بین 4 تا 6 ساعت فقط این بچه ها در خیابون هست، بعد 4 تا 6 ساعت این بچه ها تجاوز میشه بهشون. کدوم ارگانی وجود داره که به اینها رسیدگی بکنه؟ ما بارها و بارها در اتحادیه اروپا، در سازمان ملل، من میدونم خیلی از کرشگران در سازمان ملل این مسائل عنوان کردن، ولی متاسفانه کسی گوش به اینها نمیده.
همه جا که صحبت میکنین میگویند که حقوق بشر آری ما احترام میذاریم، صحبتش رو میکنن، ولی وقتی در عمل میشه متاسفانه هیچ کدومشون توجه اساسی به این ندارن. شما نگاه بکنید، بارها ما نامه نوشتیم به کشورهای مختلف، به اتحادیه اروپا، با آمریکا، که آقا شما با جمهوری اسلامی که کشور من هستش و من از اونجا میام، شما زمانی که خواستید معامله بکنین با شرط و شروط باش معامله بکنید. یعنی جمهوری اسلامی که شما میفرمایید در واقع عنوان حکومتیه که بر کشور شما فعلا حکومت میکنه. آره، اینکه عنوان ایران بله بفرمایید. ایران منظور من که شما میدونید که خب جمهوری اسلامی اصلا هیچ ربطی به کشور ایران نداره. ایران اومدن یه داستانی برای رفع سوء تفاهم بود. بفرمایید. یه چیزی درست کردم به نام جمهوری اسلامی. گفتیم آقا شما اگه میخواید معامله با این کشور بکنید، داخل با شرط و شروط بکنید. داخل این شرط ها رو بذارید. کشوری که یه همچین فاجعه‌ای داره توش رخ میده، تا همین چند مدت پیش شما خودتون دیدین که این همه پناهندهای ایرانی تو آبهای بین اندونزی به استرالیا غرق شدن، این نگونبختهایی که کشور خودشون داره، کی میخواد کشور خودش رو بر بکنه بیاد تو کور جهان با کشور؟ آقای رئیسی عزیز، بله، 466 نفر نامه امضا کردن بار دیگه خطاب به پرزیدنت اوباما و اینکه به هر حال این تحریم ها رو باید بردارید و در این زمینه کلی حرف زدن. کسی موافق اقدامات هیچ کشوری نیست که باعث زحمت و مشکلاتی برای مردم ایران باشه. اما سوال اینه که این 466 نفر که برخی اسامی صاحب نام و نشان به قول معروف هست و بسیارش هم آدم های بی نام و نشان و محترم قطعاً، اینا آیا همین مسائل رو چرا نمیبینن؟ چرا مسائل کودکان ایرانی رو نمیبینن؟ مسائل کارگران ایرانی رو نمیبینن؟ چرا کنار یه همچین نامه‌ای هیچ وقت دیده نشده امضای کسانی از این افراد رو که در نامه خطاب به اوباما خواستار این بشن که حقوق بشر در ایران وضعش چه شد؟ چه میشه؟ شما که خواستار مذاکره هستید با ایران، اولویتتون رو چرا به حقوق بشر نمیدید با حکومت ایران؟ این چی هست آقای رئیسی؟ والا این نامه که از زندان ها شروع شد و زندانیان این چه نامه رو مبتکرش بودند و هم فکران اونها در بیرون از زندان و خارج از کشور از اون حمایت کردن. خب این دوستان از خودشون سوال کنن، آیا اوباما شما رو انداخت تو زندان؟ آیا دولت آمریکا شما رو انداخت زندان؟ حقوق اولیه انسانیتون رو نکرد؟ پرونده سازی براتون کرد؟ شکنجتون داد؟ آیا منصفانه بگید خود رهبر مدیریت کامل این امور رو دنبال نمی کنه؟ قطعا همه تون خواهید گفت آری، و فکر نمی کنم احمدی نژاد این توانایی رو داشته باشه که این کار رو مدیریت کنه. خب از خودتون نپرسیدید 33 سال پرچم آمریکا را آتش میزنید، 33 سال در هر نشستی از مسجد لورزاده گرفته تا مسجد دیگه دائما شعار مرگ بر آمریکا، شیطان و بزرگ، همه چیزها را میدید و خود شما هم جز بسیاری از مبتکران این سیاست بودید. حالا چرا از شیطان و بزرگ احساس چی میگن طلب همدردی برای مردم ایران میکنید، از حاکمان نمیکنید؟ حاکمانی که ادعای بسیار بزرگ دارن، حاکمانی که خودشون رو رهبر مستضعفان جهان میدانه، حاکمانی که به اصطلاح عدل علی و گفتار در مورد عدل علیشون تمام گوشا رو کر کرده. خب از خودتون بپرسید چرا آقای خود به اصطلاح خامنه ای اقدام نمی کنه؟ خواست عجیبی نیست. خب ملت ایران رو گروگان گرفتی؟ من فکر میکنم اگر خارجی ها بر ایران حکومت میکردن این همه ظلم نمیتونستن بکنن به این ملت. یعنی اگر کشور ما اشغال میشد حالا به دست هر نیروی خارجی، اینقدر ظلم نمیتونستن بکنن. چرا؟ برای اینکه اینا مشروعیت ظلم رو از دین و مذهب میگیرن و براش توجیه درست میکنن و به همین دلیل به اصطلاح به راحتی هزاران هزار زندانی سیاسی رو در یک مدت بسیار کوتاه قتل عام میکنن.
کدوم دولت خارجی جرأت میکرد تو ایران جهت بچین جنایتی بزنه؟ امکان نداره. کی میتونست یه همچون وضعیتی رفاه مردم رو مجبور بود دیگه تامین کنه تا اسیان نکنن مردم؟ نه رفاهی تامین میکنه نه هیچ کدوم. خب من فکر میکنم اگر این دوستان شجاعت در خارج نشستند و شجاعت نقد ولی فقیه در داخل رو ندارند، نمیتونن روش ایراد بگیرن، یکی یکی بشمارن کلیه نابخردی هایی که انجام دادی چی هست، 1 2 3 4 این عوامل بود، و بعدم با آقای اوباما بگید شما تندروی کردید و و و این دوتا رو وقتی که دو کارنامه سیاسی رو در کنار هم قرار میدی اون موقع میفهمی که خب مشکل از کجاست. ولی یک طرفه فقط از اون میخوای، اون هم رهبری مملکتی است که منافع خودش دنبال میکنه بنا به وظیفش رئیس جمهور آمریکاست. دو، با مشکلات داخلی عدیده روبرو هست، مسئله امنیت داخلیش مطرح است، مسئله خاورمیانه‌اش مجزات مسئله داره. پس بنابراین تقاضا میکنم از این دوستان یک نامه سرگشاده با همین امضا و رادیکال علت بدبختی های ملت ایران رو طی 30 سال اخیر بشمارید. چقدر سهم آمریکا بود، چقدر سهم اسرائیل بود، چقدر سهم شما بود. خب خب بسیاری از این دوستان یا کسانی که شما عنوان دوست دادی یا هر کس، کسانی که این نامه ها رو امضا کردن در خارج نیستن و در اتفاقاتی که منسوب کردید احتمالاً دست نداشته، مثل آتش زدن مسجد لورزاده یا جاهای دیگه. و همین نکته ای رو که میفرمایی سهم این گروه، بعضی از این افراد در این ماجرا ممکن دست نداشته باشه. من عزیزم، من آقای شالنگی، عمیقاً از این که فشار اقتصادی به مردم ایران وارد میشه من میپذیرم، ولی تمام این فشار اقتصادی ناشی از تحریم ها نیست، بخش بزرگش ناشی از سوء مدیریت حکومت هست. آمریکا به تو گفت بلند شی بری پیاز از چین بیاری، سیب زمینی از چین بیاری، سیر از چین بیاری، چای از چین بیاری، تمام طول چاقو از چین بیاری، تمام چاقو. اون یه بحث دیگه است آقای رئیسی، یک بحث دیگه است. به همین اسامی بپردازیم. آقای فرید صابری تفسیرش بود کردی؟ بله، اون به بحث اقتصادی میرسیم حتما. آقای صابری، این امضا کنندگان، برخی از اسامیشون بنده خب کسی رو میشناسم در میون امضا کنندگان، اسمشون دیدم، ایشون به هر حال استاد محترم دانشگاه آمریکایی قاهره و بعدها الان در آمریکا استاد دانشگاه هست و آدمش دل بر مسائل ایران، مردم ایران هم میسوزند. به هر حال در آدم کشی ها سهیم نبود، اما من این نامه را میبینیم امضا کرده، شاید از سر خیرخواهی بوده. اما بسیاری از اونها از امضا کنندگان نامه های حرفه‌ای هستند که جای متهم میشن به اینکه همسو هست با مطالبات جمهوری اسلامی، به خصوص همزمان با اومدن حسن روحانی بر سر کار و اینکه آرایش ویترینی که غرب در برابر خودش خواهد داشت. که آیا چنینه چنین نیست؟ کدوم طرف؟ جناب شرنگی من عذر میخوام. آقای صابری صدای من میشنوید؟ من صداتون رو دارم آقای شرنگی. بفرمایید. من ببینید جناب شرنگی، من خدمت شما با آقای حشمت رئیسی خیلی عذر میخوام و از تمام شنوندگان و بینندگان شما که همچین کلمه ای رو به کار میبرم. من اینها رو مالکش های جمهوری اسلامی میدونم، چون اینها تمام کسایی هستند، یعنی اکثر اینا رو نگاه میکنی به غیر از چند نفریشون، اینها کسایی هستن که جمهوری اسلامی، یعنی بدبختی که کشور ما امروز گریبانگیرش هست، احمدی نژاد نیست آقای چارنگی، بدبختی ما همین آدمان که سنبر کردن جمهوری اسلامی رو، همین آدمان که 8 سال آقای خاتمی سر کار بود سنگسار میکردن ولی پشت درهای بسته سنگسار میکردن، همین آقایون بودن که اون زمان سر مقصد کاری بودن و امروز اومدن تو خارج از کشور و از آقای اوباما یا از این کشور از اون کشور میخواد. من از این آقایون سوال میکنم، آقای حشمت رئیسی درست گفتم، آیا آقای اوباما رو مردم آمریکا رأی دادن انتخاب کردن که بیان از دولت نمیدونم آقای روحانی دفاع بکنه، تحریما رو برداره، یا برای منافع خودش اومده این کارو بکنه؟ رأی دادن با آقای اوباما که از منافع ملی اون کشور دفاع کنه. خوب،
حالا سوال همینجاست. آقای اشمت رئیسی هم درست سوال کردن. آقایون شمایی که این نامه رو نوشتین و همه تون اومدین و این انتقاد داره به آمریکا یا به غرب میکنین، چرا هیچ کدام شما این انتقادو از دولت داخلی خودتان نمیکنین؟ چرا انتقاد از خودتون شروع نمیکنین؟ بدبختی هایی که سر ما آوردین چرا از خودتون شروع نمیکنین؟ شما ها میگه همه تون رئیس و وزیر این کشور میگه دست شما ها نبود. حالا بگذاریم که 3-4 سال اومدین یک سریتون خارج از کشور نشستین، بگی شما ها در داخل نبودین، مگه همه تون مگه این وضعیت در داخل همچین چیزی نبود؟ 8 سال آقای خاتمی سر کار بود، مگه سنگسار نبود؟ بزرگترین اعدام ها رو ما زمان آقای خاتمی داشتیم. اینها همه رو پشت پرده. من ببخشید بازم عذر میخوام جناب چالنگی و آقای رئیسی و از حضور شنوندگان و بینندگان شما، من اینا رو مالکش های جمهوری اسلامی میدونم و اینا میخوان سنبل بکنن این جریانه که آقای روحانی چیز دیگریست و میتونه این اوضاع رو درست کنه. نه عزیز دل من، اوضاعی کشور ما ولی فقیه هست، مشکل ما ولی فقیه هست به قانون اساسی، رفراندوم برای قانون اساسی. چرا این آقایون نمیان با جرأت بگن یک رفراندوم درست برای قانون اساسی جمهوری اسلامی؟ هیچ کدوم اینا نمیگن. مشکل اساسی من با این آقایون اینه، تام حرف میزنی میگی جمهوری خواه این کار کردن، نمیدونم دموکرات این کار کردن. آقا به ما چی جمهوری خواه چی کار کردن؟ ما ایرانی هستیم، برای منافع کشور خودمون میخوایم کار بکنیم. شماهایی که تو خارج از کشور نشستین، شماهایی که در داخل هستین میگین در زندانهای ایران هستیم، اولا که شما این نامه رو چجوری از زندان دادین؟ شماهایی که میگین من تو انفرادی داره زندگی میکنم. حالا ببینیم کسانی که در زندان هستن، آقای صابری، خب ممکنه به دلایلی زیر فشار باشن یا نامه جلوشون گذاشته میشه یا حتی امضاشون جعل میشه. اما پرسش در این زمینه اینه که اگر آزادانه میشه از زندانی در ایران برای اوباما نامه سرگشاده یا سربسته فرستاد، خب این زندانها یه مقداری مورد سوال قرار میگیره که به اون بدی هم نیست. اگه میشه در اون زندانها بسیاری هستن که نمیتونن برای خانوادهشون نامه بنویسن یا به هیچ. ولی چرا میر سیافی ها، چرا اکبر محمدی ها، چرا اینها نمیتونستن نامه از داخل زندان بنویسن بیرون؟ آیا چرا اونها نمیتونستن، چرا آقایون میتونن بنویسن؟ درست دقیقا سوال همینجاست. میگم چون دسترسی به امکان اینکه واقعیت چی هست، آیا امضاهای کسانی که در زندان هستن جعل شده، آیا زیر فشار، آیا عقیدهشون ممکنه باشه، خب خواستار این باشن، آیا بندهایی نوشتن این بندها حذف شده، آیا راجع به حقوق بشر نوشته شده بوده حذف کردن، اینها پرسشایی است که تا اطلاعات کافی دقیق نداشته باشیم نمیتونیم پاسخ روشنی بدیم. اما شما گفتین رفراندوم درباره قانون اساسی جمهوری اسلامی، رفراندوم یعنی همه پرسی؟ اگه یک بیننده هم حتی نمیدونه، من از اون بابت عرض کنم خدمتتون یعنی چی آقای صابری؟ یعنی رفراندوم درباره قانون اساسی جمهوری اسلامی، یه قانون اساسی دیگه مثلا ممکنه بگیم گذاشتیم، ولی در مورد قانون اساسی جمهوری است، یعنی جمهوری اسلامی هست قانون اساسی شد دوباره بزنن رفراندوم یا چی؟ اگر آقای چالنگی، مگه خود آقای خمینی نگفتم پدران ما یه کاری کردن چندین و چند سال پیش، چرا ما باید هنوز از پدران و پدر بزرگای ما این کار انجام؟ 34 سال پیش قانون اساسی رو مردم اون زمان فکر میکردن با صحبتهایی که آقای خمینی کرد اومدن رأی دادن بهش، امروز میتونن این قانون اساسی رو به رأی بذارن ببینن که آیا مردم این قانون اساسی رو میخوان یا بله. نه نشده آقای صابری. ببینین این داستان رفراندوم رو خیلی ها در خارج از ایران میگن. آقای خمینی اگه قانون اساسی رو به رفراندوم گذاشت، قبلش یه چیز دیگه هم گذاشته بود. بله. اول اومدن گفتن جمهوری اسلامی آره یا نه، بعد از اینکه بالای 90% گفتن آره، بعد قانون اساسی رو گذاشتن. پس شما دارید میگید که رفراندوم بیان بذارن اول جمهوری اسلامی اون به جای خود، حالا قانون اساسیشو بیاین عوض کنید، اینو دارید میگید؟ آقای چرنگی ببینید عزیز دل من، من اونجوری نگفتم، من گفتم قانون نه اساسی. حرف شما این معنی رو میده، من میخوام باز بشه ببینیم چی از حرف شما. من میگم قانون اساسی جمهوری اسلامی برای اتفاقی رو به رأی مردم میذاریم آری یا نه، مردم میخواد یا نه. قانون اساسی بعد نوشتن اونو مجلس مؤسسان باید تصمیم بگیره، نماینده‌های مجلس باید تصمیم بگیرن که چی بنویسن. ما اول از همه ببینیم که مشکل اساسی کشور ما و عدیده کشور ما در کجاست. عدیده کشور ما قانون اساسی کشور ماست.
به همین دلیلی که همه چی بسته شده، قفل شده، هیچ کی نمیتونه هیچ کاری بکنه. تا حرفی میزنی برمیگردن میگن آقا قانون اساسی اینو گفته. قانون اساسی یعنی ولی فقیه، قانون اساسی یعنی خبرگان، قانون اساسی یعنی نمیدونم تمام این. خب اجازه بفرمایید، خیلی کوتاه بفرمایید آقای رئیس، بله روشن شد حرف شما. آیا این مشکلاتی که نام بردیم، اسم اشاره کردیم، صحبت کردیم راجبش، حقوق بشر، وضعیت کارگران، وضعیت اقتصادی کارگران و وضعیت کودکان ایران و بقیه موارد نقض حقوق بشر در ایران، اگر قانون اساسی تغییر بکنه، مثلا بند ولی فقیه که مورد اشاره ایشون هست، آیا این سرچشمه همه مشکلات یا کل نظام هست یا نه یه بخشیش هست، کدومه، چیه؟ من بلازن معرفتی نظری بر این باور هستم ما در جمهوری اسلامی قانون اساسی نداریم. در جوامع قانون اساسی وجود داره که اصل تفکیک قوا وجود داشته باشه. و همدلی کسانی که صحبت از این قانون اساسی میکنن سخن نادرستی است به نظر من. در جمهوری اسلامی تقسیم کار داریم، قدرت تمام متمرکز در دست ولی فقیه و بعد قوه مجریه، مقننه، قضاییه، اینا ابزارهای به اصطلاح کار ولی فقیه هستن. این مجلس فاقد اراده لازم هست. به همین دلیل هم آقای روحانی خیلی روشن گفت اینها، این وزرا همه مطیع رهبرن، یعنی اینکه اطمینان داد به اون طرفی ها که مطیع رهبر، یعنی مطیع ملت نیستن اینا. یعنی به اینا ما قوه مجریه ناشی از برآمد اراده مردم نداریم. پس بنابراین همین ها حقوق بشر است. انسان دو حقوق داره، یکی حقوق ذاتیش هست که شرافت انسان در اونجا نهفته است، یکی حقوق شهروندی است. دوستان در مورد حقوق شهروندی صحبت بکنن نه حقوق بشر. حق تغییر این جزء حقوق ذاتی بشر هست، یعنی تغییر دادن خود، تغییر دادن دیگری، تغییر دادن سیاست. تو اساسا به رأی میدهی، در سیاست شرکت میکنی، ولی تغییر دادنه. در جمهوری اسلامی انسان ها توی سیاست شرکت ندارن، اینا رأی نیست، بلکه در صحنه هستن به عنوان ابزار. وقتی که رأی منشأ قدرت نیست که تغییرات لازم رو اراده بکنین، مشارکت در سیاست نیست، این به اصطلاح حضور در سیاست. این دوتا مفهوم کاملا به لحاظ نظری تجربی متفاوت هستن. در جمهوری اسلامی ما حضور خودشون هم میگن، حضور مردم در صحنه برای اینکه مشت محکمی در دهان اینان بکوبیم، نه اینکه این حضور در صحنه منشأ قدرت هست که ناشی از اراده مردمه بله، و در مجلس در ریاست جمهوری خودشو باستاب میده. این بله. مجلسی که من دیدم یک هنرپیشه هستن، البته دو سه تا هنرپیشه خوب داره، مثل آقای مطهری نقششو خوب بازی میکنه، مثل آقای توکلی، بقیه حتی نقش خودشون هم نمیتونن بازی کنن، مثل اون آقایی که در اومده گفته لورها چماق دارن. آخه این توهین به مردم هست، یا یعنی حتی اینم نمیفهمه که توهین چی هست. یعنی تا اینجا سطح این قوه مقننه ما نازل شده. با توجه به این توضیحات من فکر نمی کنم که ما به اصطلاح صحبت این باشیم که این قانون اساسی داریم یا نداریم. تفکیک قوا باید صورت بگیره، قدرت باید تقسیم بشه. چنین چیزی رو ما در جمهوری اسلامی نداریم عزیزم، تقسیم قدرتی نیست. بس. اجازه بدین آقای رئیسی، آقای صابری در همین زمینه صحبت دارن، بفهمید آقای صابری. من اگه تکمیل کنم صحبت شما را، یعنی در یک کلام اگه بخوایم بگیم جمهوری اسلامی آری یا نه، منظور من از رفراندوم این هستش که جمهوری اسلامی آری یا نه. حال اگر مردم روی این اساس، یعنی جمهوری اسلامی که شما میگی یعنی قانون اساسی این کشور، یعنی همچین کشوری به وجود نمیاد، بلکه هر چیزی قانونی داره، اینی که جمهوری اسلامی آری یا نه، وقتی مردم آری یا نه رو گفتن، بعد اون موقع من فکر میکنم که ما میتونیم بریم رو پله بعدی صحبت بکنیم. اگه درست شما رو فهمیده باشم، درست فهمیدم جناب رئیسی؟ آقای رئیسی ببینید، من خود من یه پرسش دارم از شما، این که بالاخره تعداد زیادی از مردم رفتن رأی دادن به آقای حسن روحانی، تعداد زیادی، من تعداد دقیقشو نمیدونم، آمار دقیق نیست، اما وقتی آقای خامنه‌ای به این ور اون ور میره، حتی احمدی نژاد به این ور اون ور میرفت، میومدن در میدون شعار میدادن،
یه سری مقدمات بعد نمیدونم از این صحبت های جانم فدای رهبر از این شعارها اینا اینا چیه قضیه؟ شما وقتی که میگید مردم کاری ندارن، مردم این حضور حضور موثری نیست در صحنه. من جمهوری اسلامی رو اسمشو گذاشتم برای خودم جمهوری جهنم. جهنم میگن توی جهنم عقرب هایی هست که آدم از ترس اونا به مار قاشیه پناه میبره. حالا مردم هم در جهنم که قرار بگیرن، خب بین عقرب و مار باید انتخاب بکنن. بین عقرب و مار و جان ژاک روسو که نمیتونن انتخاب بکنن. در نینج اونور یه چهره مخوفی مثل سعیدی رو میذارن، همون عقرب جهنم، که مردم ناچار میشن به مار قاشیه پناه ببرن. اینم امر طبیعیه، اینم از اتفاقا واقع گرایی مردمه. من محکوم نمی کنم مردمی که میخوان یه گام هم حتی شده نفس بکشن، ولی در خارج و داخل این تصویر رو ارائه دادن که اراده مردم منجر به ایجاد شرکت مردم در سیاست میشه، من این دروغ رو باور نمی کنم. آقای بله بفرمایید، کوتاه اگه بفرمایید. برای اینکه خلاصه کنم، برای اینکه از قبلش آقای جنتی اون کلیشه ها رو 5-6 تا کلیشه رو برای مردم تعیین میکنه، مردم بین اون کلیشه ها باید این حق ابتکار، حق فکر کردن، شرافت مردم رو که استقلال فکره ازش گرفته، یعنی تو شعور نداری خودت انتخاب بکنی، تو مثلا 20 نفر آدم، من آقای جنتی به جای شما فکر میکنم، این توهین بهش، یعنی تو این بزرگترین توهین به انسان و حقوق بشر همینه. آقای فرد صابری، همه اینها گفته شد، اما آیا در کمتر از یک دقیقه بخواید به ما بگید آیا امید واقعا نمیره به گامی مثبت در جهت تامین حقوق شهروندی، حقوق بشر در قلمرو ایران زمین در دولت حسن روحانی، حجت الاسلام حسن روحانی؟ من فکر نمی کنم جناب چارنگی به هیچ وجه. من فکر می کنم یک مدل، یه اتوریته احتیاج داره که مشروط باشه، که بتونه ایدئوگرایشی باشه و بتونه تمام نیروها رو دور هم جمع بکنه، و من اینو در آقای روحانی نمیبینم و همچین چیزی هم در جمهوری اسلامی وجود نداره، جز اینکه اپوزیسیون پاجه رو بذاره و بخواد یه همچین مدلی رو درست بکنه و بیاد وسط به این کار رو برخواه نشون بده. من فکر میکنم اینجایی که مردم پشتش بیاد، این تنها راهیه که من میبینم. سپاسگزار هستیم آقای فرد صابری عزیز، با سپاس بسیار از شما در استکهلم سوئد. سپاس بسیار داریم از آقای حشمت رئیسی در برلین آلمان. با سپاس و پوزش از شما بینندگان عزیز، اگر کاستی های اندک فنی ما رو میبینید، چون برنامه خود شما هست، به زودی همه این اشکالات کم و بیش، ریز و درشت فنی از میان خواهد رفت در برنامه های تازه استودیوی جدید ایران فردا، استودیوی جدید تفسیر خبر نیست. سپاس بسیار داریم از شما. به اتفاق همکاران برنامه در اتاق فرمان، علی عزیز و تینای گرامی، تهیه کننده برنامه در استودیو آقای رضای عزیزمون، و نیز همینطور در اتاق فرمان رامین گرامی، از شما خداحافظی میکنیم با آرزوی فردایی بهتر. با برآمدن آفتاب از فراز البرز، توچال سند و سبلان و الوند کو و آسماری و تابشان بر فلات ایران زمین، روزگارتان خوش، تندرستیتان پایدار.